شروع یک خبر پروژه دریایی دیگر در شمال ایران. مشاهده بلوک‌های ناو جدید و سری ایران در صنایع شهید تمجیدی بندرانزلی. شروع ساخت کروت‌های دریایی جدید نیروی دریایی ارتش. تلاش ایران برای گسترش ناوگان دریایی شمال. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. به تازگی با بر اساس تصاویر منتشر شده از چنل نظامی ایرانیان فورس، تصاویری از چندین بلوک و سازه دریایی جدید در صنایع دریایی شهید تمجیدی بندرانزلی منتشر شده و ما می‌خوایم امروز به بررسی این پروژه دریایی ناشناخته نیروی دریایی ارتش بپردازیم. و در ادامه هم به برنامه گسترش ناوگان دریایی ایران در دریای کاسپیان که از دهه 70 طرح‌ریزی شده بودند بپردازیم. مسئله‌ای که در جنگ احتمالی که ممکنه با آذربایجان بین ایران و باکو رخ بده، سرنوشت امنیت شمال ایران زمین رو تعیین میکنه. این ویدیو به شکل کلی به 3 بخش تقسیم میشه. بخش اول تاریخچه ساخت ناوگان جنگی در ایران در شمال و جنوب. بخش دوم معرفی پروژه ناوچه جدید نیروی دریایی در شمال. بخش سوم زمانبندی الحاق این ناوچه و پروژه‌های مشابه در جنوب. پس خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیو با ما همراه باشید و امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. بخش اول تاریخچه ساخت ناوچه در ایران. پس از جنگ نفتکش‌ها و آسیب‌هایی که نیروی دریایی ارتش در درگیری با نیروی دریایی آمریکا دید، از جمله غرق شدن ناوچه‌های جوشن و سحند و آسیب دیدن ناوچه سبلان بود که فرماندهان وقت نیروی دریایی به فکر بازسازی این نیرو افتادند. و اولین قدم ترمیم آسیب‌های سنگینی بود که به ناوچه سبلان وارد شده بود. چون ناو سبلان مورد اصابت یک بمب هدایت لیزری پرتاب شده از یک فروند هواپیمای A6 اینترودر قرار گرفته بود و به دلیل اینکه قسمت آبخور ناو سوراخ شده بود، باعث خسارات سنگینی به تیره اصلی ناو شد و کم مونده بود که کمر سبلان شکسته بشه و ناو 2 تیکه بشه. اما با خوششانسی و سرعت عمل بالای پرسنل خود ناو و همچنین کمک رسانی سریع، ناو از خطر غرق شدن نجات پیدا کرد و به پایگاه برگشت. اینجا بود که عملیات بازسازی آغاز شد. اما سبلان اونقدری آسیب دیده بود که برخی معتقد بودن حتی ارزش بازسازی نداره و باید اوراق بشه. اما دیگه آستانه تحمل نیروی دریایی در از دست دادن ناوهاش به نهایتش رسیده بود. ناوچه‌های میلانیان و کهن‌مویی از کلاس بایندور، ناوچه‌های پیکان و جوشن از کلاس کمان و ناوچه سحند از کلاس الوند همگی جاودانه شده بودند و دیگه از دست دادن سبلان واقعاً کمرشکن بود. از پروژه بازسازی سبلان کم از ساخت یک ناو جدید نبود. تجربه این بازسازی سرآغاز روندی بود که مهمترین نتیجه اون ناوهای کلاس موج بود. این کلاس که با ساخت ناوچه جماران شروع شد، برنامه‌ای شامل ساخت 7 ناو میشد. که سهم ناوگان جنوب 5 فروند و قرار بود ناوگان شمال هم صاحب 2 ناوچه از این کلاس بشه. ناوگان جنوب شامل ناوهای جماران، سحند، دنا، تفتان و ناو اطلاعاتی زاگرس میشد. اما ناوگان 2 فروندی شمال، اولین فروند این ناوگان یعنی ناوچه دماوند، دومین ناوچه‌ای بود که بعد از جماران وارد خدمت شد. دماوند که در صنایع شهید تمجیدی نیروی دریایی ارتش در بندرانزلی ساخته شده بود، در سال 1393 وارد خدمت شد. اما همونطور که میدونید متاسفانه بر اثر حادثه‌ای که در سال 96 برای ناوچه رخ داد، دماوند غرق میشه و نیروی دریایی اون را از دست میده، در حالی که حتی به 3 سالگی خدمتش هم نرسیده. پس از غرق شدن دماوند، اما فرماندهان وقت نیروی دریایی وعده بازسازی 1 ساله دماوند رو با نام دماوند 2 میدادن. البته با گذشت زمان مشخص شد که بازسازی ناوچه دماوند در واقع وارد خدمت کردن ناوچه دوم از کلاس موج در ناوگان شمال بوده که پس از وارد خدمت شدن دماوند، بلوک‌های اون در صنایع شهید تمجیدی در حال ساخت بود. ناوچه‌ای که در نهایت با تغییر نام به دیلمان در سال 1402 و البته همچنان به صورت ناقص وارد خدمت میشه. اما نیروی دریایی هنوز نتونسته بود برنامه ناوگان 2 فروندی شمال خودش رو به نتیجه برسونه. ناوگانی که با توجه به اختلاف‌های کشورهای حاشیه‌ای دریای خزر در حوزه سهم‌خواهی و همچنین اکتشافات نفت و گاز و اختلاف و تهدیدهای پنهان بین همسایه‌ها از اهمیت بالایی برای دفاع از منافع کشور برخوردار بود. بخش دوم ناوچه جدید نیروی دریایی در شمال. به تازگی و بر اساس تصویر جدید ماهواره‌ای چند ماه گذشته، گویا در صنایع شهید تمجیدی تعدادی بلوک و سازه کشتی مشاهده شده که به احتمال زیاد مربوط به کروت جدید ناوگان شماله.
بر اساس اطلاعات منابع ما، ناو جدید 70 متر طول داره و با وزن 1000 تنی به 8 موشک مایل پرتاب ضد کشتی از نوع قادر یا قدیر مجهز میشه. هنوز شکل طراحی این ناو به خاطر خامی سازه و بلوک‌ها مشخص نیست، ولی طبق حدسیات گویا با ناوی با طراحی شبیه کلاس شهید سلیمانی مواجه هستیم. یعنی ناو به جای ناو دماوند گویا کوتاه‌تر ولی پهن‌تر شده تا بتونه توی مناطق کم عمق نزدیک ایران عملیات انجام بده و از یه طرف هم به خاطر طراحیش تسلیحات بیشتری هم حمل بکنه. همچنین در طراحی اون تعداد 8 تا 16 سیلوی عمودی برای موشک‌های برد کوتاه و متوسط پدافندی در نظر گرفته شده. قابل پیش بینیه که موشک‌های برد کوتاه از نوع نواب هستند که نسخه دریایی سامانه پدافندی زوبینه و موشک‌های متوسط از نوع صیاد 3 نسخه F که نوع عمود پرتاب موشک صیاد 3 هست. این ترکیب آشنا همون ترکیبی که در ناوهای کلاس شهید سلیمانی هم مشاهده شده. اما اینکه ترکیب فوق شامل چه تعدادی میشه هنوز مشخص نیست. انتظار میره در صورت استفاده از 8 سیلو 4 موشک صیاد 3 و 4 موشک نواب به کار گیری بشه. و در مورد دوم اگر ناو 16 سیلو داشته باشه 8 موشک صیاد 3 و 8 موشک نواب یا 6 موشک صیاد و 10 موشک نواب از ترکیب‌های احتمالی این سیلوها خواهد بود. متاسفانه تا الان سیلوهای کوادپک برای موشک‌های نواب مشاهده نشده. سیلوهای کوادپک ظرفیت حمل موشک‌های برد کوتاه متوسط رو به شدت افزایش میدن و امکان درگیری موثر با اهداف در تعداد بیشتری رو فراهم میکنن. برای مثال با فرض 16 سیلو برای ناو جدید میشه 8 موشک صیاد 3 و 32 موشک نواب یا 10 موشک صیاد 3 و 24 موشک نواب رو در نظر گرفت که واقعا به عنوان یک سکوی پدافندی دریاپایه مطمئن میشه روی اون حساب باز کرد. در مقام مقایسه ناوهای کلاس سلیمانی 6 سیلو برای موشک‌های برد متوسط صیاد 3 و 16 سیلو برای موشک‌های برد کوتاه نواب دارن که اگه به سیلوهای یکسان با قابلیت کوادپک مجهز بودن میشد اونا رو به 12 موشک صیاد 3 و 40 موشک نواب مجهز کرد. در بعد راداری انتظار میره این ناو به رادار تک وجهی چرخانی که روی ناوچه شهید صیاد شیرازی از کلاس سلیمانی و ناوچه سهند از کلاس موج نصب شده مجهز بشه که کار هدایت موشک‌های صیاد و نواب رو بر عهده خواهد داشت و این رادار با نجم دریاپایه شناخته شده. البته در ماکت منسوب به این کوروت که قبلا منتشر شده بود رادار 4 وجهی ثابت دیده میشه، هرچند که چنین رادارهایی به دلیل داشتن ماژول‌های زیاد مصرف برق بالایی دارن که انتظار نمیره ژنراتورهای ناو توان تامین چنین نیرویی رو برای رادار داشته باشن. در زمینه پیشران‌های دریایی ایران قبلا 2 موتور رو تولید کرده. موتور بنیان 4 که تولید تحت لیسانس موتور RK215 کمپانی مان آلمان با توان حدودی 5000 اسب بخاره که در واقع برای لوکوموتیوهای سرگی زیمنس بودن و برای استفاده در ناوهای سرگی موج تغییر کاربری داده شدن. موتور دوم هم با نام مکران که اون هم مهندسی معکوس موتور سرگی MTU ساخت آلمانه که 3600 اسب بخار قدرت تولید میکنه. موتور مکران با وجود توان کمتر، تولیدی جرم و حجم بسیار کمتری نسبت به بنیان داره و 4 دستگاه از اون برای ناوچه‌ای در این کلاس وزنی کاملا مناسبه. بخش سوم تاریخ الحاق ناو. زمانبندی قابل پیش بینی برای الحاق ناو بستگی به سرعت وزارت دفاع برای تجهیز ناو داره که متاسفانه با سابقه‌ای که از وزارت دفاع سراغ داریم میشه پیش بینی کرد که ناو با تأخیرهای زیادی الحاق بشه یا اینکه مثل ناوهای سهند و دنا و کلاس سلیمانی به صورت ناقص الحاق بشه، چون سرعت ساخت کاسه ناو در ایران مناسبه، ولی تجهیز ناو که وظیفه وزارت دفاعه تا الان به صورت ناقص و با تأخیرهای زیاد انجام شده. هرچند که با زمزمه‌هایی که از افزایش بودجه دفاعی به گوش میرسه، مخصوصا بعد از حمله اسرائیل در عملیات روزهای توبه، میشه امیدوار به تغییر روند وزارت دفاع بود. ناوگان شمال به شدت به چنین ناوی احتیاج داره، مخصوصا با توجه به اختلافات کشورهای حوزه دریای کاسپیان که به ویژه بعد از اکتشافات نفت و گاز و قضایای کریدورهای بین‌المللی به وجود اومده و باعث شده این کشورها به شدت به دنبال تجهیز ارتش‌های خودشون باشن و به عنوان مثال تجهیز نیروی دریایی ترکمنستان به ناوچه‌های جدید و همچنین نیروی هوایی آذربایجان به جنگنده‌های J-17 و J-10 اهمیت تقویت ناوگان دریایی ایران در شمال رو دوچندان میکنه. هرچند که مسئولین نیروی دریایی از جنوب هم غافل نشدن و علاوه بر شروع ساخت ناوشکن‌های جدید و ناوچه‌های 3000 تنی، خبر از بررسی همین کلاس برای ناوگان جنوب هم به گوش میرسه، چون وجود چنین ناوگان برای ایجاد سپر دفاع ساحلی برای دفاع از بنادر و سکوهای نفتی و گاز به شدت ضروریه.
خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که کانال ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خداگار و نگهدار.